صحبت از تغییر نام خلیج فارس به خلیج عربی از سوی ترامپ چه معنایی داره؟ تغییر نام خلیج فارس به خلیج عربی چه تأثیری بر زندگی مردمان اونجا داره و چگونه باید باش مقابله بکنیم؟ اتحاد جامعه ایرانی، جامعه دیاسپورای وطن پرست ایرانی با جمهوری اسلامی در موضوع خلیج فارس به چه معنی است؟ شادی امین هستم. در ولتاژ این هفته به این سوالات کمی تا بیشتر پاسخ میدم. در ضمن میخوام به این سوال پاسخ بدم که یک موضع اصولی در مورد نام این پهنه آبی چیست؟ حتما تعجب میکنین این تیشرت چیه تن منه؟ خب موضوع خلیج فارس، ببخشید خلیج همیشگی فارس موضوع مهمیه. منم گفتم خواهی نشوی رسوا، همرنگ جماعت شو. رفتم، البته ببخشید چروکه چون توی انباری بوده زیر لباسای قدیمی و نگران بودم حتی اینو کسی نبینه در خونه، ولی الان پوشیدن دیدم خیلی موضوع وطن پرستی داغه. البته ببخشید فکر کنم این تاج نداره، ولی خب چو ایران مباشد تن من مباد. این چیزایی است که به ما یاد میدن دیگه، نه؟ چند روز قبل خبری در آسوشییتد پرس منتشر شد مبنی بر اینکه ترامپ قصد داره نام خلیج فارس رو به خلیج عربی تغییر. عده این رو به عنوان شایعه قلمداد کردن، عده جدی گرفتن. رضا پهلوی علیهش نامه نوشت به پرزیدنت ترامپ و عده گفتن شایعه است و به آسوشییتد پرس نامه اعتراضی نوشتن که چرا چنین خبرایی پخش میکنین. بعد ترامپ اومد در یک مصاحبه مطبوعاتی ازش وقتی این سوال مطرح شد گفت They're going to ask me about that when I get there, and I'll have to make a decision. I don't want to hurt anybody's feelings. I don't know if feelings are going to be hurt. Why have a case right over here? It's called Gulf of America, and I guess a lot of people get ideas from us. But the Gulf of America was something I thought should have been named a long time ago. I'm going to be given a briefing on that. It was just done. And I'll make a decision. هنوز تصمیم نگرفتم، اما احتمالاً در سفرم که در هفته آینده یعنی حدود 13 تا 16 ماه به عربستان و قطر صورت خواهد گرفت از من این سوال طرح خواهد شد و من اون موقع تصمیم میگیرم. نمیخوام احساسات کسی رو جریه دار کنم. نمیدونست تا همون لحظه احساسات بسیاری ایرانیان در قدرت و خارج از قدرت رو جریه دار کرده، به شدت هم جریه دار کرده، چون اینا کار و زندگیشون رو گذاشتن زمین، دارن هشتگ خلیج فارس میزنن. البته موضوع جدیدی نیست. اگه یادتون باشه سال 2017 هم دور اولش ترامپ اومد و گفت تغییر نام و البته روحانی به جای همه شما به عنوان یک دولت مقتدر ملی جوابش رو داد. گفت چطور یک رئیس جمهور اسم خلیج معروف تاریخی جهانی رو هنوز یاد نگرفته؟ همون خلیج فارسی که متاسفانه ناوگانهای آمریکایی بی جهت و مداوم در این منطقه رفت و آمد میکنند، لااقل از نظامیان خودش میپرسید که در نقشه هایی که دست نظامیان خودش هست، نقشه هایی که دست خلبانهای خودش هست، اسم این خلیج را چگونه نوشتند؟ پس بنابراین جغرافیا رو هم باید بیشتر مطالعه کنند. در واقع روحانی به ترامپ گفت برو جغرافی بخون. 8 سال بعد در سال 2025 مجدداً ترامپ اومده سر کار، البته با کمپین ایرانیان بسیار وطن پرست هوادار رضا پهلوی، به این امید که ایران رو آزاد کنه، دموکراسی رو برای ایرانیان ارمغان بیاره و البته کمی سرخورده شدن. شروع کرد به مذاکره با جمهوری اسلامی و بعدم طرف این شاهزاده رو نگرفت و به کاخ سفید راش نداد، هرچند که ایشون در سال 1978 زمانی که کارتر سر کار بوده در تولد 18 سالگیش در کاخ سفید بوده. اما در سال 2025 ترامپ او رو به کاخ سفید دعوت نکرد، با جمهوری اسلامی مذاکره کرد و البته گفت اسم خلیج عربی و فارس رو میخوایم بکنیم خلیج عربی. من اصلا انقدر برام مهم نیست، حتی اینجا توپق هم میزنم. آره حتما بنویسید آنقدر بگو تا عادتت شود.
همونطور که میگین اونقدر بگو شاهزاده تا عادتت شود. شما اسامی براتون مهمه. برای همینه که این چند روز رضا پهلوی نامه میده، اعتراض میکنه. البته عراقچی هم اعتراض میکنه، تازه خیلی سفت و سخت‌تر میگه ما با آتیش جواب میدیم، خط قرمز ماست. سپاه پاسداران بیانیه میده، توییت میزنه، میگه موضوع خلیج فارس خط قرمز ماست. فقط طیف رضا پهلوی نیستش که شروع کردن در کنار عراقچی دائم توییت میزنن. از توماج گرفته که یادتونه یه مصاحبه خیلی خوب داشت که میگه این خاک مال مردمیه که روش زندگی میکنن، اون مردمن، اون من و شماییم که صاحب اون خاکیم و اون خاک رو مهم میکنه. یادتونه؟ چقدر زیبا میگفت و چقدر با احساس میگفت. من فرق دارم، من دوست دارم تغییر ایجاد کنم. من یه ارقی دارم، هم نه فقط به این مرز به اسم ایران یا حالا خاک یا آب یا چیزی، به خود مردم و اون ایران رو هم ملک مردم ایران میدونم. مردم ایران خود منم هستم دیگه، تو هم هستی. توییت زده. تشابه واژگان این توییت با توییت سپاه پاسداران خیلی ها رو مشکوک کرده به این که این اکانت نمیتونه دست توماج باشه با چنین واژه هایی. خلیج فارس یک نام نیست، هویت ملی ماست. واقعا چی شد اون حرفای قبلی؟ کدومش واقعی تره؟ کدومش اصولی تره؟ ما بالاخره دنبال کدوم باید بریم؟ ضمناً بگم میخوام برم زود این تیشرت رو درارم. اساساً توش احساس خوبی ندارم. این من نیستم. من اگر مردم ایران نباشند اون خاک برایم مباد. اصلا اینقدر چرا دعوا میکنی سر اینکه 2500 سال پیش چی بوده؟ بیاین نوآوری کنی، اسمش بزنیم خلیج بلوچ. اشکالی داره؟ چون من نمیدونم خط قرمزتون فقط در رابطه با خلیج عربی یا هر اسم دیگه روش بذارنم خط قرمز شما رد میشه و خونتون به جوش میاد. خلیج کرد چطوره؟ یا خلیج ترک؟ و بالاخره اینا هم دارن با ما زندگی میکنن. من به عنوان شادی امین اعلام میکنم که خلیج فارس از این پس اسمش هست خلیج لور و 2700 سال بعد همه به این ویدیو استناد میکنن، لورا دورش جمع میشن و میگن شادی امین 2600 سال پیش گفته اینجا اسمش از خلیج لور و نه شما عرب ها روش حقی دارین و نه شما فارس ها. دعوا تازه شروع میشه اینجوری. آخه میان میگن داریوش در یک کتیبه‌ای گفت اسم اینجا رو خلیج فارس نام برده. و برده که برده 2600 سال پیش چی بود؟ من میخوام بدونم واقعا. من میخوام به تاریخ، عمق تاریخ اون وارد شم. 2500 سال کمه برای اینکه شما اثبات کنین اسم اینجا خلیج فارس بوده. قبلش چی بوده؟ قبلش چی بوده؟ من اونو میخوام بگم. ببینید تاریخ رو تا همونجا رفتید فقط. من میخوام قبلش هم بدونم و به همین دلیل چون روایت های تاریخی متفاوتی موجوده، من به عنوان شادی امین روایت خودم رو امروز از این نام و آنچه که من میپسندم میگم تا بعداً مورد استفاده آیندگان قرار بگیره. ما این شعار بهتر رو داشتیم نه به جمهوری اسلامی. یادتون میاد؟ یادتون میاد در ویدیوی قبلی اسرائیل بیت رو زد، بعدش چی؟ بهتون چی گفتم؟ گفتم حواستون باشه اگر زد، اگر شهرهای ایران رو زد و خواستید علیه جنگ و کشتار مردم موضع بگیرید، مواظب باشید نیفتید پشت ناسیونالیسم جمهوری اسلامی و برین پشت اون علیه جنگ مبارزه کنید. گفتم اینا رو. اتفاقی که چند روز بعد نه موشکی به جایی زده شده نه انسانی کشته شده. ترامپ میگه میخوام اسم خلیج فارس رو تبدیل
بکنن به خلیج عربی. در روند مذاکراتش با کشورهای عربی و فروش اسلحه و معاملاتش معلومه که قراره که این موضوع مطرح بشه و یک امتیاز بده. از یه طرف دیگه یک مذاکراتی با جمهوری اسلامی داره و میخواد بهش کارت زرد نشون بده. بعد یه عده هنوز هیچی نشده همصدا با جمهوری اسلامی پشت موضع جمهوری اسلامی میستن. جمهوری اسلامی فراخوان میده، میگه مهم نیست کجا هستیم. ایرانیان سراسر جهان، در واقع به مهاجران و تبعیدیان از نوع رضا پهلویش پیام میده، میگه که بایستی در مورد خلیج فارس موضع بگیرید و میگیرن، همه میگیرن. جالب نیست که سر خلیج فارس یک اپوزیسیون ناسیونالیست راست متحد میشه در کنار جمهوری اسلامی؟ اینا اینقدر هشتگ علیه اعدام نزدن، اینا سر قتل ژینا انقدر هشتگ نزدن، اینا غیرتشون به نام خلیج فارسه. و فقط هم اینا نیستن، حامد اسماعیلیون که تورنتوست و اکانتش هم دست خودشه، موضع مشابه. رضا پهلوی ببینید سخت به آقای رئیس جمهور آمریکا میتازد. همین تا دیروز گدایی میکردن دم کاخ سفید که شاهزاده رو راه بدین سر اسم خلیج فارس، یهو غیرتی شده، همشون هم میخوان از هم جلو بزنن. این ویدیو رو گذاشتن، ویدیو روحانی رو دیدین دیگه، 2 دقیقه پیش دیدین چجوری گفت برو جغرافیا بخون. حالا ببینید محمد رضا پهلویه. As you know, I have been across the Gulf that you call Persian and they call Arabian. Why do you call it Gulf? You have been to school, or haven't you? Yes. What was the name that you have read during your school days? Persian Gulf. All right. But they do call it Arabian Gulf. Well, they can do many things. شباهتی که در این جمله بندی ها هست نشون میده که منافع مشترکی سر تقویت ناسیونالیسم، بردن ذهنیت ها به این سو در این جناحین دیده میشه. یعنی جمهوری اسلامی پشت موضوع الان خلیج فارس هست یا خلیج عربی، تمام این جماعت رو میتونه بازی بده. ترامپ میتونه جمهوری اسلامی رو بازی بده و جمهوری اسلامی اینا رو. دعوای اصلی فراموش میشه. میگن با هم به عنوان ایرانی وامیستیم. خب وایسادین دیگه. شما همونی هستی که گفتی این سرزمین منه، میخواستم زمان جنگ ایران و عراقم برم اونجا بجنگم. آخه اونجا که تنها نمیرفتی به جنگی، که باید توی اون سیستم و ساختار سپاه و ارتش جمهوری اسلامی به فرماندهی کل قوا انجام وظیفه کنی. یه جوری هم میگین مثل این که خیلی ضد جمهوری اسلامی بودین، خیلی از اعدام‌های بعد از انقلاب که رفیقای پدرتون اعدام شدن ناراحت بودین، باز حاضر بودی بری تو سیستم اونجا برای حفظشون بجنگی. الان هم همینه، الان هم شدین سرباز جمهوری اسلامی. خیلی خلاصه دارم میگم دعوا دارین میکنین سر این که اون اسم عوض بشه یا نشه. ببینید نقشه ایران چی بوده، ببینید چقدر عوض شده در طول تاریخ، چقدر اما زندگی مردمانش متأثر از این نقشه بوده. زندگی مردمانش متأثر از حاکمیت هایی بوده که اونجا حکومت میکردن و این قرار فراموش شه. دوستان عزیز، دعوا سر اینه که ترامپ چرا گفته خلیج عربی، اصلا بگه. چند بار در سال شما این واژه رو استفاده میکنین؟ چند بار به مردم اونجا فکر کردین؟ چند بار فکر کردید به محدودیت های زنان اونجا؟ چقدر به غبار و گرد آلوده در هواش فکر کردین؟ چقدر به بی‌آبی و بی‌مدرسگیش فکر کردین؟ مردمی که در همون کرانه خلیج فارس شما زندگی میکنن، چقدر بهشون به اعداماشون فکر کردین؟ چقدر از کارگران عسلویه حمایت کردین وقتی این همه سال در اعتصاب بودن؟ اونا هم تو همون خلیج فارسن. ترامپ اومد اسم خلیج مکزیکو گذاشت خلیج آمریکا. یه سری اعتراض شد و نه و نکن و یعنی چی و اینا. اومد یه دستور داد و گفت شد، تغییر نام صورت گرفت. چقدر تاثیر داشت تو زندگی مردم مکزیک و مردم آمریکا. کارتل‌های مواد مخدر و قاچاق انسان در مکزیک یهو فلج شدن. اومد گفت اصلا کل گرینلند مال آمریکا.
اومد گفت کانادا یکی از استانهای آمریکاست. چقدر از این حرفا بزنه تا شما بفهمید که یک لومپن سرمایه‌دار، یک مرد ضد زن رئیس جمهور این کشوره. بعد میرین براش کمپین انتخاباتی هم میذارین، هی هم فوش میدین این دموکرات ها چپ بودن، چون چپ بودن این بلاها سر ما اومد. خب حالا با راستتون چرا نمیتونین کنار بیاین؟ عین شماست کاراش، میدونه رو چی انگوش بذاره. ناسیونالیسم شما. البته فکر نمیکرد که انقدر اپوزیسیون، به اصطلاح اپوزیسیون وطن پرست داشته باشیم که یهو در دل جمهوری اسلامی خودشو پیدا بکنه. اون میخواست غیرت جمهوری اسلامی رو یکم خدشه‌دار کنه. دید نه، یه عالمه این جمهوری اسلامی وجود دارن که وقتی بحث وطن میشه رگ‌های گردنشون بیرون میزنه. به خصوص اسم فارس رو ازش بگیری به شدت ناراحت میشه. اما 39 بلوچ رو ظرف 1 ماه اعدام میکنن و اینا حتی خبرش هم نمیدونن. این همه زن و روزانه تو خیابونه ایران دستگیر میکنن، اینا حتی خبراشو لایک نمیزنن. تو شبکه‌های اجتماعی، تو دنیای واقعی برید ببینید چه میکنن. تغییر نام خلیج فارس به خلیج عربی چنانچه تحت تاثیر معاملات بسیار نون آبدار ترامپ با کشورهای عربی و به ویژه عربستان و قطر صورت بگیره، اگر هم قرار باشه سیگنالی به جمهوری اسلامی باشه، نه تنها به این سادگی نیست و میتوان جاهای دیگری در ارگانهای دیگری علیهش اعتراض کرد و پیش برد که به نظر من اساساً اتلاف وقت به لحاظ سیاسی، اما فکر میکنم که نشون داد که جمهوری اسلامی قادره با موضوع امنیت چارچوب ارضی و اقتدار ایران تمام اینا رو فلج بکنه. شما موضع عراقچی رو دارید تقویت میکنید. شما موضع جمهوری اسلامی رو هی هم نگین جمهوری اسلامی باعث شده. جمهوری اسلامی تمام این سالها برای خلیج فارسش جنگیده. اتفاقاً اگه تاکنون عوض نشده، چون جمهوری اسلامی، هی نگین ما چون یک دولت ملی نداریم این بلا سرمون داره میاد. نه، اگه پدر و پدر بزرگ شما 40 سال تو اون مملکت حاکم بودن، جمهوری اسلامی 46 ساله سر نام خلیج فارس جنگیده. در این مورد هم موضعید. نهید بگید چون دولت ملی مقتدر نداریم پس بجنگیم تا پادشاه بیاد سر کار تا این مشکلات حل شه. جمهوری اسلامی 46 ساله موضوع خلیج فارس براش بیشتر مهم بوده تا بسیاری موضوعات مهم انسانی دیگه تو کشور. به جای قاطی بازی جمهوری اسلامی و کشورهای عربی منطقه و ترامپ شدن، موضوع اصولی اینه که در مورد این سیاست دولت ترامپ در امتیازگیری از جمهوری اسلامی، از سوی دیگه امتیازدهی به کشورهایی مثل عربستان و قطر برای گرفتن پول و انجام معامله، اینها رو بیایید سرش حرف بزنید. ببینید جمهوری اسلامی چقدر نقش داره تو این قضايا و اتفاقا اعلام کنید که این برای ما امروز اهمیت نداره. یه ور دعوا جمهوری اسلامی، بعد شما راحت تیمتون انتخاب کنید وایسادین کنار جمهوری اسلامی به همین سادگی تحت عنوان ناسیونالیسم و وطن پرستی. هر کدومتون هم گفتین نفری 5 تا هشتگ بزنیم تا ترند بشه، نفری یه دونه هشتگ هم نزدید در مقابل با اعدام‌های جمهوری اسلامی و نخواهید زد. اینها اون آزمایش هاییست که مهمه قبل از اینکه جمهوری اسلامی سرنگون بشه نیروهای سیاسی پس میدن. این آزمایش هاست که رفراندوم و صندوق رأی واقعیه. مردم دارن میبینن کی کجا ایستاده. قولهای انتخاباتی شما در مورد حقوق بشر رنگ باخته در همین آزمایش ها.
در همین روزی که به خاطر تغییر نام خلیج فارس به خلیج عربی احساساتتون آنقدر جریحه دار شد که با سوت عراقچی هم وارد زمین شدید. دعوا رو راحت میبرن رو اینکه بالاخره فشار بیارید به ترامپ که خلیج فارس رو نکنه خلیج عربی. همه چی فراموش میشه، همه اتفاقات این سالها فراموش میشه و همه حول یک چیز متحد میشن. و من خیلی تصویر خیلی تشابهش واقعا نگران کننده است. یاد صحنه ای میفتم که هیتلر توی افتتاحیه المپیک وایستاده. Ich verkünde die Spiele von Berlin zur Feier der ersten Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet. میدونین چرا هیچ وقت آلمان ها تا 70 سال حاضر نشدن المپیک و در آلمان برگزار شه؟ برای تشابهش فقط با اون صحنه ها که ناسیونالیسم آلمانی رو سعی میکرد تحریک بکنه. وقتی میگیم ناسیونالیسم وقتی از حد سالم علاقه به خاکی که مردمان با فرهنگ مشترک و تاریخ مشترک و زبان مشترک اونجا زندگی میکنن اگه فراتر بره تبدیل به فاشیسمی میشه که میتونه جان انسانها رو بگیره، کی باور میکرد که چند روز بعد مثال عینیشو داشته باشیم که همه پشت جمهوری اسلامی بایستند و بگن ما در این یکی خط قرمزمونه، تاریخ و هویت و همه چیمونه. کی فکر میکرد اینقدر روند حوادث سریع و غیر قابل محاسبه باشه؟ البته ممکنه که به خاطر مسخره کردن این دعوای بسیار مهم بر سر نام خلیج فارس یا خلیج عربی ممکنه که فحشای سکسیستی شما یا احیانا تهدید به مرگ یا اینکه اگه پات برسه به ایران اعدام میکنیم و غیره، اینها ممکنه که بریزه سر من. اما میخواستم اینو چندین باره که میخوام بگم من معتقد به این شعارم. به همین دلیل هیچ کدوم از عقب موندگی هایی که دور و بر ما رو فرا گرفته و میتونه ما رو بترسونه یا نذاره که مسیر درست رو ببینیم منو نمیترسونه. امیدوارم شما رو هم نترسونه. امیدوارم شما هم در این آشفته بازاری که جهان ایجاد کرده، جهان وقتی میگم از کشورهای اروپایی تا خود آمریکا، از این بتونین بیرون بیاین، نوع دیگه ای فکر بکنین. همین که در 2-3 روز گذشته فضای سیاسی ایران اساساً معطوف به اتفاقاتی که در بندرعباس، نظرآباد و اتفاقاتی که در اعتصابات و غیره داره میفته نبوده و همه مشغول خلیج فارس و خلیج عربی بودن، نشون میده که چقدر این موضوعات میتونه انحراف از امر اصلی مبارزه باشه. نه اینکه نمیشه سر این چیزا حرف زد، ولی این معلومه که واقعا خط قرمزتونه. یعنی شما هیچی براتون مهم نیست جز اون نقشهه که این تغییرات رو کرده. ببینید حالا بعضی ممکنه دیگه بیان بگن من نقشه 800 سال پیش رو دوست دارم، میخوام اون ور رو دوباره بگیرم. اون یکی بگه من مال 1000. البته وحیده بهمن خیلی عقب میره، اون امپراتوریه رو میخواد.
و رضا پهلوی بهترین گزینه است برای اینکه اینو اجرا کنه. این وضعیت به اصطلاح اپوزیسیون جمهوری اسلامیه. جمهوری اسلامی میتونه بسیجش بکنه حول اهداف خودش، حول شعارهای خودش و حول سیاست خودش، اگر یکم عطر و بوی ناسیونالیسم ایرانی و ایرانیت بهش بده. همونطور که 8 سال در جنگ علیه عراق کرد و موفق شد جامعه رو به سکوت بکشونه تحت عنوان منافع ملی و بعد بکشه و سرکوب کنه و هیچ کس بهش فکرم نکنه، چون خاک ایران اخبار هر شب میگفت 2 متر اومدن جلو 4 متر رفتن عقب، 8 متر. هیچ کس تعداد کشته شده ها رو دیگه اعلام نمیکرد. شما هم همینقدر تفاوت هست بین علاقتون به انسانیت با علاقتون به خاک. البته فقط حساسیت اینا به هشتگ خلیج فارس نیست. در واقع ناراحتیشونه که در مقابل این اسم واژه عربی میخواد بیاد. عرب ستیزی هم یکم چاشنی این مواضع هست. به خصوص اونجایی میبینین اینو که کنار هشتگ خلیج فارسشون هشتگ اخراج افغان مطالبه ملیست رو میزنن، همون بیانیه‌ای که حزب ایران نوین نشون داد و خواهان اخراج افغان شد. یعنی آدم میمونه که اینا بخشی از جمهوری اسلامی هن یا جمهوری اسلامی بخشی از ایناست. انقدر که موازشون وقتی به این موضوعات برمیگرده شبیه. جمهوری اسلامی امروز تجربه کرد که میتواند بر سر موضوع ناسیونالیسم یک بسیج سراسری حتی با به اصطلاح دشمنان خودش صورت بده. میتونه اونا رو بسیج کنه که به کاخ سفید فشار بیارن، موضع داخلیش تقویت بشه، موضعش در رابطه با مذاکرات هم تقویت بشه و بره جلو. همه با هم در دفاع از هشتگ خلیج فارس عراقچی و سعید قاسم نژاد متحد می شوند. ممنون از شما که این برنامه رو دیدین. سریع بود، لباساش مختلف بود، خیلی چیزاش متفاوت بود با دفعات دیگه. دوست دارم بگم که ولتاژ ادعا نمیکنه که سریعتر از همه موضع میگیره، بلکه سریعتر سعی میکنه موضع بگیره. برای همین اگر گاهی اوقات سرعت عکس العملمون به موضوعات با اون سرعتی که شما دوست دارید تطابق نداره، بدونید که قطعاً مواقعی پیش میاد مثل این دفعه که من کمی عجله میکنم و کمی سریعتر عکس العمل نشون میدم. امیدوارم برنامه رو بپسندید. امیدوارم اگر دوست داشتید برای دوستان آشنایانتون بفرستین و یادتون نره کانال رو سابسکرایب بکنید و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.